بقای ما توی کودکی وابسته به رابطه با والدینمونه. یعنی احساس میکنیم که اگه اونا نباشن ما هم نیستیم، که خب درست هم احساس میکنیم. در نتیجه نیاز داریم که همیشه اونا رو خوب ببینیم. یعنی حتی اگه اونا تحقیر کننده باشن، تنبیه کنن یا پرخاشگری کنن، ما اینو نسبت بدیم به خودمون. یعنی شاید من یه کاری کردم، شاید اشتباه از منه. شروع میکنیم به گشتن دلیل توی خودمون. اول به دلیل اون وابستگی روانی و فیزیکی زیادی که وجود داره و روان ما نیاز داره که جایگاه تقدسگونه والدین حفظ بشه، و دوم چون اینجوری قابل کنترل تره. یعنی من اگه احساس میکنم من بدم، خب میتونم خوب باشم، میتونم خودم رو تغییر بدم برای خوب شدن، و اینجا اون چرخه بی پایان تلاش برای خوب شدن و تغییر کردن، برای به دست آوردن عشق و توجه والدین شروع میشه. و نکته مهمش وارد شدن توی روابطیه که خودمون رو مسئول رفتار ناسالم دیگری میدونیم و شروع میکنیم به تلاش کردن برای تغییر دادن خودمون، برای به دست آوردن عشق و توجه دیگری. مثل وقتی که آدما خیانت میبینن یا مورد آزار قرار میگیرن و اولین سوالی که به ذهنشون میرسه اینه که مگه من چی کار کردم؟